سلام. برنامه امشب با یک سوال شروع میکنیم. وقتی میگیم اقتدار نظام ولایت منظور چیه؟ شما چه تصویری دارید از اقتدار نظام ولایت؟ بابا آقا جدی باش. بحث اقتداره. صحبت یه منطقه است که زیر سایه اقتدار نظام داره آب پرتقال میخوره. بحث راهبردیه. اصلا اقتدار یعنی چی؟ اقتدار یعنی جمع داشتن قدرت و اراده برای بکارگیری قدرت. تمام. حالا بریم ببینیم که سربازان گمنام نظام تبلور این قدرت و اراده رو اخیراً کجا نشون دادن؟ بیننده این تصاویر هستید از نمایش اقتدار و قدرت نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران. از نکات مهم و ویژه این شناورها سرعت این شناورها است که با سرعت 60 نات در حال حرکت به سمت هدف هستند و سرعت بیش از 35 نات برای نیروهای نظامی در دنیا عملاً قابل تصور نیست. این چه صحنه‌ای بود؟ این چه اقتداری بود؟ این چی بود؟ شاید بزرگترین رژه دریایی تاریخ بشر میشه حسابش کرد. بابا نکنید این کارا رو، به خدا بهتون میخندن. بزرگترین فضاحت دریایی تاریخ بشر هم نیست. 4 تا قایق موتوری انداختی تو آب، اگر 4 تا ماهی میگرفتن دستاوردشون برای نظام بیشتر بود. بیا بهت نشون بدم. بچه 10 ساله قایق موتوری درست کرده، سرعت میره 80 نات. فکر کردی چی رو کردی؟ آقا اصلا اجازه بدید یه نگاهی از بالا به این قضیه بکنیم. ببینیم که اصلا هدف از این رزمایش چی بوده. این خلاصه این قایق موتوریا با چه هدفی میخواستن درگیر بشن؟ از آسمان که بنگری ناو هواپیمابری در صحنه رزمایش خودنمایی می‌کند. بینندگان عزیز، ما روی یکی از ناوهای هواپیمابر امریکایی هستیم. البته ماکتش در 9مین رزمایش پیامبر اعظم برای بچه‌های سپاه برنامه خاصی برای این ناو دارن. این ماکتی است که تقریباً هم اندازه شناور واقعی آن است. آقا درسته ما نخوردیم نون گندم، ولی دیدیم دست مردم. ما سوار ناو هواپیمابر نشدیم، اما فیلمشو که دیدیم. این کجاش هم اندازه ناو بود؟ این شناور فقط 60 متر طول داره و کوچکه، در حالی که ناوهای هواپیمابر حدود 320 متر طول دارند و 60-70 متر عرض دارند. یک سطحی که چند برابر مساحت اون کوچکتر از مساحت یک ناو هواپیمابر هست و ارتفاع اون چند برابر کوچکتر از اون هست رو بیا این دستشون به اون دستشون میگه غلط کردی. قبل از تنظیم گزارش رزمایش لااقل یه هماهنگ با هم می‌کردی. اون میگه هم اندازه ناوه، این میگه چند برابر کوچیک‌تره. خب حالا بریم ببینیم اون خبری که قرار بود توی این مانور آنتنای دنیا رو بترکونه چی بوده. سردار سرتیپ علی فدوی فرمانده نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران با حضور در برنامه شبکه 2 سیما ضمن تشریح ابعاد و پیامدهای 9مین رزمایش پیامبر اعظم تصاویر منحصر به فردی از این رزمایش به نمایش گذاشت که برای اولین بار پخش می‌شد. یکی از آنها تصویر موشکی است که به سمت ماکت ناو آمریکایی شلیک شد. ببینید این یک موشک بالستیکه. کاملا مسیر اون یک مقطع مخروطی است، یعنی یک سهمی است. این به اصطلاح با سرعتی مافوق صوت وارد به اصطلاح میدان هدف میشه. الان عملیات رهگیری هدف رو این موشک داره این تصویر رو برای ما ارسال میکنه. دقت کنید همه پارامترها مشخصه و نگاه کنید این لحظه اصابته. اون پوزه این به اصطلاح شناور رو شما میبینید که مورد اصابت قرار گرفته. آقا شما متوجه شدید چی گفت؟ فکر کنم آس اقتدار رو نگرفتید ها. یه بار با هم فیلمو برگردونیم عقب.
قدم به قدم بیایم جلو ببینیم مثلا چی شد. اول از همه گفت کی این فیلم رو کرده؟ سردار سرتیپ علی فدوی فرمانده نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران. این سرتشتک فدوی که میگه این یاروست، یعنی شکلش اینجوریه. خب اینو به خاطر بسپارید. بعد گفت تو کدوم برنامه؟ با حضور در برنامه شبکه 2 سیما. آها، ما رفتیم سراغ همین شبکه‌ای که این گفت، اما دیدیم که این گوریله به جای این رو صندلی میهمان نشسته. سردار حسین سلامی، جانشین فرماندهی کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. پس فدوی نبود و سلامی بوده. عرض نکردم سریع رد شدیم. تازه این سوت مقدماتی بود، چون کل این برنامه تو آفساید بود. حالا چرا؟ چون این آقا گوریله با دست پر اومده بود تو تیویش. از اولش هم برای نشون دادن همین تیکه فیلم کلی بازارگرمی کرد. هی میگفت فیلم آوردم، هیچ کی هم نمیتونه مثل ما فیلم بیاره. من بشارت میدم تصاویر شگفت‌انگیزی همین امروز از لابلای دوربین ها به دست من رسید شد. در رزمایش این تصاویر پخش نشد و اون هم موشک خلیج فارسه. دوربین ها از حرکت این موشک و اصابتش کاملا فیلم برداری کردن. من اصرارم اینه که انشالله این تصویر نشون داده بشه. هر شکل این رو حتما پخش کنید. ما دوست داریم صادقانه ادعامون رو. بس بابا دیگه خفمون کردی. ندید بدید فیلم ندیده. بذار فیلمشو ببینیم چی آورده. خب بچه آماده است تصویر؟ خب ببینیم تصاویر. فقط فعلا تصویر اون و این همون موشک اندازه و موشک خلیج فارس هست که تا ثانیه‌های دیگه شلیک خواهد شد. خب این تصاویر برای اولین بار داره برای پخش میشه. اولین بار پخش میشه. از برای نگاه دو هم داره پخش بله. میشه. خب یه ذره زمان. ببینید این یک موشک بالستیکه. کاملا مسیر اون یک مقطع مخروطی است، یعنی یک سهمی است. این به اصطلاح با سرعتی مافوق صوت وارد به اصطلاح میدان هدف میشه. الان عملیات رهگیری هدف رو این موشک داره این تصویر رو برای ما ارسال میکنه. دقت کنید همه پارامترها مشخصه و نگاه کنید این لحظه اصابته. اون پوزه این به اصطلاح شناور رو شما میبینید که مورد اصابت قرار گرفته. خیلی. آره خیلی بیشتر از خیلی. این فیلمی بود که موشک ارسال کرده بود. اگه این بود که پس موشک باید بره کلاس فیلم برداری. این موشک داره این تصویر رو برای ما ارسال میکنه. اولا اون ساعت بالای تصویر همینجوری داره گیج میزنه. 10:13 10:18 10:28. نگاه کنید این لحظه اصابته. دوباره 10:14. بعد معلوم نشد کی اصابت کرد. بعد کو آتیشش. بعد از همه مهمتر این موشکه خورد تو ناو. بعد دوربینش همون رو هوامون چجوری شد؟ قهر کردم ما هم دیگه. حالا گذشته از همه این حرفا موشک به این گندگی رو زدی تو ماکت 60 متری، بعد فقط پوزه و آینه بغلش رو کش کردی؟ چرا قهر نشد؟ ترجیح ما ناکارآمدسازی و انهدام این شناورهاست، نه غرق کردنشون. یک دلیل انسانی داره که ترجیح ما غرق کردن این نیست. دقت کنید 6000 نیرو روی این ناو هاست. ترجیح اولیه ما از کار انداختن و تصرف اونه. ما در درجه اول تلاش میکنیم که اون رو از کارآمدی فنی و عملیاتی بندازیم، بعد اون رو تصرف کنیم تا اینکه به اصطلاح بالاخره چند هزار آدم در دریا غرق نشه. خیلی اینم خیلی. اصلا موشک رو ولش کن، ماکت هم ولش کن، برو تو بحر انسانیتشون. میگه غرق نکردیم تا نیروها تو ناو نمیرن. خب بابا اگه میخواستی نیروها نمیرن پس چرا 400 تا راکت بهش زدی؟ شلیک‌ها آغاز شد به سمت دشمن فرضی. 400 راکت به سمت شناور شلیک می‌شود. آها، از اون لحاظ داره میگه. یعنی نیروها با موشک بمیرن انسانیه، غرق بشن انسانی نیست ها؟ خب حالا سرتون رو در نیاریم، اما تا اینجا که اومدیم یکی دیگه از فیلمای گوریل نظام هم ببینیم. جالب. ببینیم تصاویر رو.
این راکت در واقع موشک انداز زلزال یا رعد 307 هست. حالا ببینید یه سری چادر ما گذاشتیم توی یک جزیره‌ای. این موشک انداز رو نگاه کنید ببینید چقدر این موشک دقیق. بدون خطا. این موشک زلزال بود، سجیل بود، زالزالک بود، ازگیل بود، چی بود؟ میله چادرم نتونست خم کنه. یه بار دیگه نگاه کنید تو رو خدا. موشک میخوره بغلش میله چادر از جاش تکون نمیخوره. بعد این موشک با ناف میخواد چیکار کنه؟ آقا حالا شما میگی ما مسخره میکنیم؟ باش بریم ببینیم بقیه رسانه ها چه برداشتی از این موشک بازی داشتن. اما من رسانه های خارجی رو که رصد میکردم دیدم رسانه های معتبر خارجی واقعا برداشت های خیلی به اصطلاح خوبی رو نسبت به این مسئله داشتن و به خوبی درک کرده بودن که چه اتفاقی افتاده. حالا اگه موافق باشید فقط یکی از همین برداشت‌های خیلی خوب رو ببینیم. Iran is staging some bizarre and elaborate new war games. Yeah, I want to show you some video here. So these images, quite striking, they were aired on state TV on Wednesday. And if you look closely, you can actually see gunboats speeding towards a mock US aircraft carrier. That is it right there in the Persian Gulf. And then, boom, blowing it up. A US Navy spokesman called it the equivalent of blowing up a Hollywood movie set. Not concerned by this display at all. Yeah. آقا دیدیم خیلی فیلم هالیوودی همچین پرفروشی بود به بسیجی‌ها که خیلی چسبید. ببین حالا یه نتیجه گیری اقتدار مدارانه ولایی از این مانورتون بکن ببینیم چی بوده بالاخره. اینجا شکوفه‌های تحریم در قالب یک قدرت دفاعی نیرومند سر برآورده. بابا چرا پرت و پلا میگی؟ چرا مهمل میبافی؟ شکوفه و تحریم چه ربطی به قدرت دفاعی داره؟ وقتی آب مذاکرات سر بالا میره قورباغه هم هفت‌تیرکش میشه. حالا بالاخره بگو ببینم توی این رزمایش اقتدار به چی تکیه کردی؟ ما تکیه اساسیمون بر ایمان رزمندگان و فرماندهانمون هست، کسانی که دلهای دریایی دارن و واقعا درگیر شدن با قدرت‌های بزرگ برایشان یک آرمان بزرگه، یک رؤیاست، یک آرزوی مردانه است، یک ایدئال. برای اینکه یکم فضا دستتون بیاد که ایمان و روحیه این رزمندگانی که گفت چجوریه، یه فیلم تاثیرگذار مستند براتون داریم که پایان بخش برنامه امشب ما هم هست. من قبلش با شما خداحافظی میکنم و بعد شما این فیلم رو ببینید. وقتتون بخیر، شب و روزتون چه جر سرباز میخوام یه چیزی بهتون بگم من بچه ها نکنید مثل ماها شما اشتباه نیایید خدمت چون میشی بدبخت بمونید پیش مامان و بابا چون اونجا هستی خوشبخت اینجا همش میری به چپ چپ راست اگه انجام ندی میشی بازخواست تو خونه میخوردی شیرینی و زولمی اما اینجا باید بخوری آش و لوبی و تو دل میکنی میای آموزشی 4.5 برق و 8.5 خاموشی آخه تا کی بخواد تو اینجوری باشی اگه انجام ندی باید قلب بری رو کاشی فکر میکنی اینجا حلوا میدن اینجا توبم بازور میدن وصیت تو بنویس و بیا اینجا کفن و همراه گور میدن همش فکر میکنی کی میری خونه اما نمیدونی اینجا زندونه واسه سرهنگ بذار احترام واسه سرگرد هم بذار احترام واسه گروه بالا سر کارم احترام واسه این نظام همش احترام همش احترام میری پیش فرمانده میگی مرخصی میگه برو گم شو تو که بی کسی اگه سر آمار که وقت دیر برسی برن میفرستنت به بازرسی یک شبو میگذرونی توی بازداشت تا که ادب بشی تو واسه یه فرداش فکر میکنید اینجا خلفا میدن اینجا تابم بازور میدن وصیت تو بنویس و بیا اینجا کفن همراه